ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. همراه شنونده های عزیز به یاد می آوریم که گفتار پیشین را از آغاز پادشاهی دارای پسر دارا شروع کرده بودیم. آن شاهنشاه ایران سر گنج های پدر برکشاد، سپه را همه خواند و روزی بداد، به کاردیده سران کشورها بخشید، کسی را که درویش بود داد و با هدیه و باج و خراج هند و روم و چین و دیگر کشورها زور و شهرت دولتش را افزونتر نمود. در این بین شاه روم فیلقوس از جهان درگذشت و نبیره‌اش اسکندر که نیز پسر شاه سابق ایران زمین دارا بود و تخت نیا برنشست، بهی جست و دستی بدی را ببست. حکیم اریستوتلیس در کشورداری او را پندها می‌داد و اسکندر آن سودمند پندها را پذیرفته به فرمان او کرد کاری که کرد، زی بزم و زی رزم و زی ننگ و نبرد. روزی از ایران فرستاده رسید که دارا به رسم کهن باج می‌خواهد. اسکندر با تندی بدو گفت رو پیش دارا بگوی که از باج ما شد کنون رنگ و بوی، یعنی ما آن باجی را که تا کنون رسم بود دیگر نمی پردازیم. و لشکری بیشمار گرد آورده سری راه مصر را مغلوب و زر و سیم بسیارش را از خود نمود و قصد ایران کرد. دارا هم چو بشنید که لشکر ز روم بجنبید و آمد به این مرز و بوم، چندان لشکر جمع کرد که از نیزه بر باد بربست راه و به استقبال سپاه اسکندر بر لب فرات برد. اسکندر با 10 سوار نزد دارا رفت تا کم و بیش او را با چشم خویش ببیند. گفت که می خواهد در راه جهانگردی از خاک ایران بگذرد و چو رزم آوری با تو رزم آورم، از این بوم به جنگ بر نگذرم. دارا از آن سخن گفتن و فر و بالا دریافت که همصحبتش خود اسکندر است، ولی شاه روم حقیقت را نهان داشته خویش را فرستاده او معرفی نمود. در این هنگام باجخواهانی که به روم رفته بودند اسکندر را شناختند و در این راز به دارا باز کردند. سکندر بدانست کاندر نهان چی گفتند با شهریار جهان. شب قرارگاه شاه ایران را تر گفت و لشکرش را به رزم او آماده ساخت. صبح روز دیگر هر دو سپاه به هم رسیده 1 هفته جنگیدند. روز 8 برآمد یک تیره گرد، بدان سان که خورشید شد لاجورد. بپوشید دیدار ایران سپاه، ندیدند جز خاک آوردگاه. سپاهیان اسکندر بکشتند از ایرانیان بیشمار و از آن رزم پیروز برگشتند.
دارا سری ماه نو لشکر آباد کرد و باز به رزم اسکندر رفت، ولی این دفعه در 3 روز شکست خورده به استخر عقیب نشست. و اینک رسیدیم به قصه رزم سیوم دارا و اسکندر و پیامد آن. گوینده ها عبدالرشید خوجمقلوف، ساربان، گلرخسار صفی، صباحت قاسم، نظر یزدانی و حاجی اسماعیل پیر محمد زاده. رزم سوم اسکندر با دارا و گریختن دارا به کرمان. اسکندر چو از کارش آگاه شد، که دارا به تخت افسری ماه شد. سپهبر گرفت از عراق و براند، بروی همه نام یزدان بخواند. سپه را میان و کرانه نبود، همان بخت دارا جوانه نبود. پذیره شدن را بیاراست شاه، بیاورد از استخر چندان سپاه. که گفتی زمین بر نتابد همی، فلک راهی رفتن نیابد همی. دو شاهی دو کشور کشیدند صف، همه نیزه و گرز و خنجر به کف. برآمد چنان از دو لشکر خروش، که چرخی فلک را بدرید گوش. چو دریا شد از خون گردان زمین، تنی بی سران بود همه دشت کین. پدر را نبود بر پسر جای مهر، بر ایشان نبخشید گردان سپهر. شب آمد به دارا در آمد شکست، سکندر میان تاختن را ببست. جهاندار دارا به کرمان رسید، همه از کف دشمنان جان کشید. سکندر بیامد به استخر پارس، که دیهیم شاهان بود و فخر پارس. خروش بلند آمد از بارگاه، که ای مهتران نماینده راه. هر آن کس که زینهار خواهد همی، ز کرده به یزدان پناهد همی. همه یکسر اندر پناهی منند، بدانند اگر نیک خواهی منند. همه خستگان را ببخشیم چیز، همان خون دشمن نریزیم نیز. ز چیزی کسان دست کوته کنیم، خرد را سوی روشنی ره کنیم. چو پیروزگر دادمان فرهی، بزرگی و دیهیم و شاهنشهی. کسی کو ز فرمان ما بگذرد، همی گردنی اژدها بسپرد. ز چیزی که بود اندر آن رزمگاه، ببخشید یکسر همه بر سپاه. چو دارا ز ایران به کرمان رسید، دو بهر از بزرگان ایران ندید. خروش بود اندر میان سپاه، کسی را ندیدند بر سر کلاه. بزرگان فرزانه را گیرد کرد، کسی را که با او بود اندر نبرد. همه مهتران زار و گریان شدند، ز بختی بدی خویش بریان شدند. چنین گفت دارا که هم بی گمان،
زیما بود بر ما بدی آسمان. شکن زین نشان در جهان کس ندید، نه از کاردانانی پیشین شنید. زن و کودکی شهر ایران اسیر، روان خسته از اختر و تن به تیر. چی بینید و این را چی درمان کنید، که بدخواه را زین پشیمان کنید. نه کشور نه شهر و نه تخت و کلاه، نه شاهی نه فرزند و گنج و سپاه. گریدون که بخشایشی کردگار، نباشد تبه شد به ما روزگار. کسی که از گران مایگان زیستند، همه پیش او زار بگریستند. به آواز گفتند که شهریار، همه خسته ایم از بدی روزگار. سپه را ز کوشش سخن درگذشت، ز تارک دمی آب برتر گذشت. پدر بی پسر شد، پسر بی پدر، چنین آمد از چرخ گردان به سر. کی را مادر و خواهر و دختر است، همه پاک در دست اسکندر است. همه پاک پوشیده رویان تو، کی بودند لرزنده بر جان تو. چه گنجی نیاکانی بر ترمنیش، که آمد به دستی تو بی سرزنیش. کنون مانده اندر کف دشمنان، نژادی بزرگان و گنجی کیان. کنون نیست ما را ابا وی درنگ، که کوشیم با وی هم از راه جنگ. کنون چاره با او مداراست بس، که تاجی بزرگی نماند به کس. همین چرخ گردان بر او بگذرد، چنین داند آن کس که دارد خرد. تو او را به تن زیر دستی نمای، یکی در سخن نیز چربی فزای. ببینیم فرجام تا چون بود، که گردیش ز اندیشه بیرون بود. یکی نامه بنویس نزدیک اوی، پراندیشه کن جان تاریک اوی. کسی کو بدانیش زبانش فروخت، بچاره بد از بون تواند سپخت. از ایشان چو بشنید فرمان گزید، چنان کز ره شهریاران سزید. نامه دارا به اسکندر درباره آشتی. دبیر جهان دیده را خواند شاه، بیاورد قرطاس و مشکی سیاه. یکی نامه بنوشت با داغ و درد، دو دیده پر از خون و رخ لاژورد. ز دارای دارا بین اردشیر، سوی قیصر اسکندر شیرگیر. نخست آفرین کرد بر کردگار، کزو دید نیکو بدی روزگار. دیگر گفت کز گردش آسمان، خردمند بر نگذرد بیگمان. کزو شادمانیم زو با نهیب، گهی بر فراز و گهی در نشیب.
نه مردی بود این رزم ما با سپاه، مگر گردش و بخششی خور ما. کنون بودنی بود و ما دل بدرد، چه داریم از این گنبدی لاجورد. کنون گر بسازی و پیمان کنی، دل از جنگ جستن پشیمان کنی. همان گنج گشتاسپ و اسفندیار، همان یاره و طوق با گوشوار. فرستم به گنجی تو از گنج خویش، همان نیز ورزیده رنج خویش. همان من تو را یار باشم به جنگ، به روزی شتابت نجویم درنگ. کسی را که داری ز پیوند من، ز پوشیده رویان و فرزند من. بری من فرستی نباشد شگفت، جهانجوی را که نباید گرفت. ز پوشیده رویان جز از سرزنش، نیابند شاهانی بر ترمنش. چنامه بخواند خداوند هوش، بیاراید آن رای دانش نیوش. هیون ز کرمان بیامد دمان، به نزدیک اسکندری بدگمان. سکندر چو آن نامه برخواند گفت، که با جان دارا خرد باد جفت. کسی کو گراید به پیوند اوی، ز پوشیده رویان و فرزند اوی. نبیند مگر تخته گور تخت، گر آویخته سر ز شاخ درخت. از ایران ندارم کسی را برنج، از ایشان مبادا که خواهیم گنج. تو گر سوی ایران خرامی رواست، همه پادشاهی سراسر تو راست. ز فرمان تو یک زمان نگذرم، نفس نیز بی رای تو نشمرم. به کردار کشتی بیامد هیون، دل و دیده تاجور پر ز خون. کشته شدن دارا به دست دستوران خود. چو آن پاسخ نامه دارا بخواند، ز کار جهان در شگفتی بماند. سرانجام گفت این ز کشتن بتر، که من پیش رومی ببندم کمر. ستودان مرا بهتر آید ز ننگ، بدین داستان زد یکی مرد سنگ. که گر آب دریا بخواهد رسید، به دو قطره باران نیاید پدید. همه بودم یاری هر کس به جنگ، چو شد مرا زین نشان کار تنگ. نبینم همه در جهان یار کس، جز از ایزدم نیست فریاد رس. چو یاور نبودش ز نزدیک و دور، یکی نامه بنویشت نزدیک فور. پر از لابه و زیردستی و درد، نخست آفرین بر جهاندار کرد. دیگر گفت که ای مهتری هندوان، خردمند و دانا و روشن روان. همانا که نزد تو آمد خبر، که ما را چی آمد ز اختر بسر. سکندر بیاورد لشکر ز روم، نبرماند ما را نه آباد بوم. نه پیوند و فرزند و تخت و کلاه، نه دیهیم شاهی نه گنج و سپاه. گریدون که باشه مرا یارمند، که از خیشتن باز دارم گزند.
فرستمت چندان گوهرها ز رنج، کزان پس نبینی تو از گنج رنج. همان در جهان نیز نامی شوی، به نزد بزرگان گرامی شوی. هیون فرستاد بر سان باد، برآمد بر فر فران نژاد. چو اسکندر آگاه شد زان سخن، که دارای دارا چه افکند بون. بفرمود تا برکشیدند نای، برآمد غو کوس و هندی درای. بیاورد از استرخ چندان سپاه، که خورشید بر چرخ گم کرد راه. وزان روی دارا بیامد براه، جهان تازه شد یکسر از فر شاه. برآمد خروش سپاه از دروی، به آرام شد مردم جنگ جوی. سکندر با آیین صفی برکشید، هوا نیلگون شد زمین ناپدید. چو دارا بیاورد لشکر براه، سپاه نه بر آرزو رزم خواه. شکسته دل و گشته از رزم سیر، سری بختی ایرانیان گشته زیر. نیاویختند ایچ با رومیان، چو روبه شد آن نره شیر ژیان. گران مایگان زینهاری شدند، ز اوج بزرگی بخاری شدند. چو دارا چنین دید برگاشت روی، گریزان همی رفت با های و هوی. برفتند با شاه 300 سوار، از ایران هر آن کس که بود نامدار. 2 دستور بودش گرامی 2 مرد، که با او بودندی به دشت نبرد. یکی موبد نام او ماهیار، دگر مرد را نام جانوسیار. چو دیدند کان کار بی سود گشت، بلند اختر و نام دارا گذشت. یکی با دیگر گفت که این شوربخت، از این پس نبیند دیگر تاج و تخت. بباید زدن دشنه بربرش، وگر تیغ هندی یکی بر سرش. سکندر سپارد به ما کشوری، بر این پادشاهی شویم افسری. همی رفت با او 2 دستور اوی، که دستور بودند و گنجور اوی. مهین بر چپ و ماهیارش براست، چو شب تیره گشت از هوا باد خواست. یکی دشنه بگریفت جانوسیار، بزد بر بر و سینه شهریار. نگون شد سری نامبردار شاه، وزو باز گشتند یکسر سپاه. اندرز کردن دارا با اسکندر و مردن. به نزدیک اسکندر آمد وزیر، که ای شاه پیروز و دانش پذیر. بکشته ما دشمنت ناگهان، سر آمد بر او تاج و تختی میهان. چو بشنید گفتاری جانوسیار، سکندر چنین گفت با ماهیار. که دشمن که افگندی اکنون کجاست، بباید نمودن به ما راه راست. برفتند هر دو به پیش اندرون، دل و جانی رومی پر از خشم و خون. چون نزدیک شد روی دارا بدید، پر از خون بر او روی چون شنبلید. بفرمود تا باره بگذاشتند، 2 دستوری او را نگاه داشتند. سکندر ز اسپ اندر آمد چو باد، سری مرد خسته بران برنهاد. نگه کرد تا خسته گوینده هست، بمالید بر چهر او هر 2 دست.
زی سر برگیرید افسری خسرویش، کشاد از بران جوشنی پهلویش. زی دیده ببارید بر وی سریشک، تنی خسته را دید دور از پزشک. بدو گفت که این بر تو آسان شود، دلی بدسگالت هراسان شود. تو برخیز و در مهد زرین نشین، وگر هست نیروت بر زین نشین. زی هند و زی رومت پزشک آورم، زی دردی تو خونین سریشک آورم. سپارم تو را پادشاهی و تخت، چو بهتر شوی ما ببندیم رخت. جفا پیشگانی تو را هم کنون، بیاویزم از دارها سرنگون. چنان چون زی پیران شنیدیم دوش، دلم گشت پرخون لب پرخروش. که هر دو زی یک بیخ و پیراهنیم، به بیشی چرا تخمه ها برکنیم. چو بشنید دارا به آواز گفت، که همواره با تو خرد باد جفت. برانم که از پاک دادار خویش، بیابی تو پاداش گفتار خویش. یکی آن که گفتی که ایران تو راست، سری تاج و تختی دلیران تو راست. به من مرگ نزدیک تر زان که تخت، بپرداخت تخت از نگون گشت بخت. برین است فرجام چرخی بلند، خرامش همه رنج و سودش گزند. به مردی نگر تا نگویی که من، فزونم از این نامدار انجمن. بد و نیک هر دو ز یزدان شناس، وزو دار تا زنده باشی سپاس. نمودار گفتار من بسم، بر این داستان عبرتی هر کسم. که چندان بزرگی و شاهی و گنج، مرا بود و از من نبود کس برنج. همان نیز چندان سلیح و سپاه، گرانمایه اسپان و تخت و کلاه. همان نیز فرزند و پیوستگان، چی پیوستگان داغ دیل خستگان. زمین و زمان بنده بود پیش من، چنین بود تا بخت بود خویش من. ز نیکی جدا ماندم زین نشان، گرفتار در دست مردم کشان. ز فرزند و خویشان شده ناامید، سیاه شد جهان دیدگانم سپید. ز خویشان کسی نیست فریاد رس، امیدم به پروردگار است و بس. بدین گونه خسته به خاک اندرم، ز گیتی بدامی هلاک اندرم. بر این است آیین چرخی روان، اگر شهریاری اگر پهلوان. بزرگی به فرجام هم بگذرد، شکار است و مرگش همی بشکرد. سکندر ز دیده ببارید خون، بران شاه خسته به خاک اندرون. چو دارا بدید آن ز دل درد اوی، سریشکی روان بر رخ زرد اوی. بدو گفت مگری کز این سود نیست، ز آتش مرا بهره جز دود نیست. چنین بود بخشیش ز بخشندم، هم از روزگاری درخشندم. به اندرز من سر به سر گوش دار، پذیرنده باش و به دل هوش دار.
سکندر بدو گفت فرمان تو راست، بگویان چه خواهی که پیمان تو راست. زبان تیز دارا برو برکشاد، همی کرد سر تا سر اندرز یاد. نخستین چنین گفت که نامدار، بترس از جهان داور کردگار. که چرخ و زمین و زمان آفرید، توانایی و ناتوان آفرید. نگه کن به فرزند و پیوند من، به پوشیده رویان دلبند من. ز من پاکتر دختری من بخواه، بدارش به آرام در پیشگاه. کجا مادرش روشنک نام کرد، جهان را بدو شاد و پدرام کرد. نیابید ز فرزند من سرزنش، نه پیغاره از مردمی بدکنش. چو پرورده شهریاران بود، برای افسر نامداران بود. مگر زو ببینی یکی نامدار، کجا نو کند نامی اسفندیار. بیاراید این آتش زرد و هشت، بگیرد همه زند و استا به مشت. نگه دارد این فال و جشن سده، همان فر نوروز و آتش کده. همان اورمزد و همان روز مهر، بشوید به آب خرد جان و چهر. کند تازه آیین لهراسپی، بماند پی دینی گشتاسپی. مهان را به مه دارد و که به که، بود دین فروزنده و روز به. داد پاسخ بدوی که ای نیک دل خسروی راست گوی. پذیرفتم این پند و اندرز تو، فزون زین نباشم بدین مرز تو. که این نیکویی ها به جای آورم، خرد را بر این رهنمای آورم. جهاندار دستی سکندر گرفت، بزاری خروشیدن اندر گرفت. کفی دستی او بر دهان برنهاد، بدو گفت یزدان پناهی تو باد. سپردم تو را جای و رفتم به خاک، روان را سپردم به یزدانی پاک. بگفتین و جانش برآمد ز تن، برو زار گریان شدند انجمن. سکندر همه جامه ها کرد چاک، به تاجی کیان بر پراکند خاک. یکی دخمه کردش به آیین اوی، بران سان که بود فره و دین اوی. بشستندش از خون بروشن گلاب، چو آمدش هنگامی جاوید خواب. بیاراستندش به دیبای روم، همه پیکرش گوهر و زرش بوم. تنش زیر کافور شد ناپدید، وزان پس کسی روی دارا ندید. به دخمه درون تخت زرین نهاد، یکی بر سرش تاج مشکین نهاد. نهادش به تابوت زر اندرون، برو بر زمژگان ببارید خون. چو تابوتش از جای برداشتند، همه دست بر دست بگذاشتند. سکندر پیاده به پیش اندرون، بزرگان همه دیده ها پر ز خون. چنین تا ستودان دارا برفت، همی پوست گفتی برو بر بکفت. چو بر تخت بنهاد تابوت شاه، بر آیین شاهان برآورد راه. چو پردخت از آن دخمه ارجمند، ز بیرون بزد دارهای بلند. یکی دار بر نام جانوس یار، دگر همچنان از دری ماهیار. دو بدخواه را زنده بردار کرد، سری شاه کش را نگونسار کرد. ز لشکر برفتند مردان جنگ، گرفته یکی سنگ هر یک به چنگ. بکشتند بردارشان زار و خوار، مبادا کسی کو کشد شهریار. چو دیدند ایرانیان کو چه کرد، بزاری بران شاه آزاد مرد. گرفتند یک سر برو آفرین، ورا خواندند شهریار زمین.
نامه نوشتن اسکندر نزد بزرگان ایران. ز کرمان کس آمد سوی اصفهان، به جایی که بودند از ایران مهان. به نزدیک پوشیده رویان شاه، بیامد یکی مرد با دستگاه. بر ایشان درودی سکندر ببرد، همه کار دارا بر ایشان شمرد. چنین گفت که از مرگ شاهان داد، نباشد دل دشمن و دوست شاد. بدانید که امروز دارا منم، گرو شد نهان آشکارا منم. فزون است از او نیکویی ها که بود، به تیمار دل را نباید شخود. همه مرگ رایم شاه و سپاه، اگر دیر مانی همین است راه. بونه سوی شهر ستخ را ورید، به پیوند ما نیز فخر آورید. همان است ایران که بود از نخست، بباشید شادان دل و تندرست. نبشتند نامه به هر کشوری، به هر نامدار و هر مهتری. ز اسکندری فیلقوس بزرگ، جهانگیر و با کینه جویان سترگ. به نزد بزرگان سالار فش، دلیران اسپ افگن و کینه کش. سوی موبدان نامه همچنین، پرافروزش و پوزش و آفرین. سری نامه از پادشاه کیان، سوی کاردانان ایرانیان. چو عنبر سری خامه چین بشست، سری نامه بود آفرین از نخست. بدان دادگر کو جهان آفرید، همان آشکار و نهان آفرید. دو گیتی پدید آمد از کاف نون، چرا نه به فرمان او در نچون. سپهری که بینی از اینسان روان، به دانایی او بود تا توان. بباشد به فرمان او هرچه خواست، همه بندگانیم و او پادشاست. وز او باد بر نامداران درود، بر اندازه هر یکی برفزود. جز از نیک نامی و فرهنگ و داد، ز رفتار گیتی مگیرید یاد. و پیروزی اندر غم آمد مرا، به سور اندرون ماتم آمد مرا. به دارنده آفتابی بلند، که بر جان داران نجستم گزند. مران شاه را دشمن از خانه بود، یکی بنده بودش نه بیگانه بود. کنون یافت با دفره ایزدی، چو بد ساخت آمد برویش بدی. شما داد جویید و فرمان کنید، روان را به پیمان گروگان کنید. چو خواهید کز چرخ یابید بخت، ز من بدره و برده و تاج و تخت. پر از درد داراست روشن دلم، بکوشم کز اندرز او نگسلم. هر آن کس که آید بر این بارگاه، درم یابد و ارج و تخت و کلاه. چو خواهد که باشد به ایوان خیش، نگردد گریزان ز پیمان خیش. رسانید چیزی که باید به گنج، و از آن پس نیابد کسی درد و رنج. درم را به نام سکندر زنید، بکوشید و پیمان او نشکنید. نشستنگهی شهریاران خیش، بدارید از این پس به آیین پیش. مدارید به دیدبان مرز خیش، پدید آورید اندرین ارز خیش. مدارید بازار به پاسبان، که راند همین نام ما بر زبان. بدان تا نباشد ز دزدان گزند، بمانید شادان دل و سودمند. ز هر شهر زیبا پرستنده، پر از شرم بیدار دل بنده. که شاید به مشکوی زرین ما، بداند پرستیدن دین ما. چنان کو برفتن نباشد دژم، نشاید که بربرده باشد ستم. فرستید سوی شبستان ما، به نزدیک خسرو پرستان ما.
غریبان که بر شهر ما بگذرند، چماننده پای و لبان ناچرند. دل از عیب صاف و صوفی بنام، به درویشی اندر شده شادکام. ز خواهندگان نامشان بر کنید، شمار اندر آغاز دفتر کنید. هر آن کس که هست از شما مستمند، کجا یافت از کاردار گزند. دل و پشت بیدادگر بیشکنید، همه بیخ و شاخش زبون برکنید. کنم زنده بردار بدنام را، که گم کرد از آغاز فرجام را. بداد و دهیش دل توانگر کنید، از آزادگی بر سر افسر کنید. که فرجام هم روزتان بگذرد، زمانه پی ما همه بشمرد. کسی کوزی فرمان ما بگذرد، به فرجام از آن کار کیفر برد. چون نامه فرستاده شد برگرفت، جهان به آرام در برگرفت. ز کرمان بیامد به شهری سیتخت، به سر برنهاد آن کیی تاج فخر. تو راز جهان تا توانی مجوی، که او زود پیچد ز جوینده روی. بیاموز دانش تو تا ایدری، که آنجا همه برز دانش خوری. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. شاد و پیروز باشید.